یه تئوری تایتانیک مریض آوردم برات. آه تایتانیک، یادش بخیر. این تئوری میگه جک در واقع مسافر زمانه که مأموریت داشته مطمئن بشه که تایتانیک غرق میشه. جک خط قرمز منه. ببین، هممون داستان تایتانیک رو میدونیم، اتفاقای عاشقانه بین جک و روز. اگه برگردی به صحنه ای که جک روز رو لبه کشتی میبینه، میگه قبلا با پدرم تو دریاچه وستوتا میرفتیم ماهیگیری تو یخ. نکته سمی اینه که تایتانیک تو سال 1912 اتفاق افتاده. دریاچه وستوتا رو انسان‌ها توی سال 1917 ساختن. مصنوعیه. چجوری جک در مورد یه دریاچه که هنوز ساخته نشده اطلاع داره؟ چی بگم والا. جک به روز میگه ترن هوایی سانتا مونیکای کالیفرنیا رو سوار شده. ولی شهربازی سانتا مونیکا تا سال 1917 اصلا ترن هوایی نداشت. چجوری سواری ترن هوایی شده که 5 سال بعد قرار ساخته بشه؟ تصوراتم. چرا جک سفر در زمان کرده که مطمئن بشه روز از کشتی نمیپره؟ چون اگه میپرید کشتی رو برمیگردوندن دنبالش بگردن و تایتانیک هیچ وقت به کوه یخ برخورد نمی کرد. رسماً مسیر تاریخ رو تغییر داده. قطعاً مسافر زمانه. آخرای فیلم وقتی روز داره داستانش رو تعریف میکنه، همه میگن که هیچ اثری از جک نیست. معلومه که نیست، چون مسافر زمانه. جک یه کوله پشتی هم داشت که تا دهه 1930 اصلا تولید نشده بود. جکو خراب کردی.